اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. محسن عزیز و دوستان قدر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با درس جدید ویدیویی مضمون مکانیک ساختمان یا استراکچر انالیز یک یا اول خوش آمدید. امید است که همه شما عزیزان در حفظ امان پروردگار مهربان باشید و از گزند همه بلاها در حفظ آن ذات الهی جل جلاله قرار داشته باشید. از خدای متعال تمنا داریم و یک آرزوی کوچک است که از الله جل جلاله می‌خواهیم تا پروردگار برای ما توفیق شکر نعمات متعدد و متنوع نصیب بگرداند. همین که خدا زنده داشتیم و تا این دم باز هم دوباره نفس میکشیم و اجازه نفس کشیدن نداده، این هم جزء از الطاف آن ذات الهی جل جلاله است. باز هم به ادامه درس های قبلی این بار هم موضوعی که باقی مانده است و به اساس مفردات درسی پنجه انجینری پنهتون سلام که شما مکانیک ساختمان در سمستر 5 تعقیب میکنید و عنوانی که در این هفته قرار است خدمت شما در این ویدیو هم تدریج شود و رای گردد که یکی بحث عناصر صفری یا زیرو فورس ممبرز است و دیگه هم چگونگی دریافت قواهای داخلی یا تحلیل یک ترس یا قچبوش با استفاده از روش قطع هستند که این دو موضوع هفته هفته است که خدمت شما انشالله ارائه میگردد. طوری که در تخته میبینید شکل هم ترسیم شده و عنوان هم نشته شده. در عنوان طور است که عناصر صفری یا زیرو فورس ممبرز چی هستند، چرا ما عناصر صفری در تحلیل ترس ها یا قشرپوش ها اهمیت بسزا دارد و یا بهتر بگوییم که ما عناصر صفری را چگونه تعریف میکنیم. عناصر صفری به عناصر گفته میشه که هیچ نوع قوه داخلی بالای از وجود نداشته باشد، یعنی داخل عناصر صفری قوهای داخلی صفر باشد، هیچ نوع بار متحمل نکند و در تحلیل ترس ها وقتی که ما تحلیل میکنیم مجموع قوهای داخلی را در هر اعضای ترس محاسبه میکنیم، اونمو عضو از ترس یا قشرپوشی که مقدار قوه داخلی صفر باشه به نام چی یاد میشه؟ به نام زیرو فورس ممبر یا عنصر صفری یا عنصری که قوه داخلیش مساوی به چی است؟ صفر هستند. اما چرا در تحلیل ساختمان ها این عناصر در نظر گرفته میشه؟ این به خاطر استابیلیتی یا پایداری یک ترس بسیار چی است و اهمیت بسزا دارد. یعنی بعض اوقات وقتی که شما یک ترس تحلیل میکنین ببینید که یک عضوش یا دو عضوش این قوهای داخلیش مساوی به صفر میشه که ما در مسئله جاین میتود یا روش گری بعض عناصر را تحلیل کردیم که قوهای داخلی صفر شد. او از نقطه نظر این تحلیل یک ساختمان و خصوصا در بخش استراکچر او عناصر صفری یا عناصر زیرو فورس ممبر هستند، اما به خاطر استابیلیتی و به خاطر پایداری یک ترس اهمیت داره که باید در یک شکل چی شود؟ در نظر گرفته شود. چرا که ما در بحث های گذشته بحث internal استابیلیتی را هم مورد مطالعه قرار دادیم، external استابیلیتی را هم مورد مطالعه قرار دادیم، یعنی استابیلیتی یا پایداری داخلی و پایداری خارجی که در قسمت پایداری داخلی خود اعضای یک ترس بسیار رول مهم داره. این شکل یا سیستم جاین هایی که استفاده میشه، عناصر که در ترس استفاده میشه اگر منظم باشه این میتونه که اونمو پایداری داخلی را چی کنه؟ به دست بیاره. اما اگر در صورتی که نامنظم باشه امکان داره که پایداری داخلی در ترس شوه از بین برن. اما زمانی که ما میخوایم که در یک ترس مستقیما عناصر صفری را تعیین بکنیم، در این حالت ما مجبور هستیم که دو حالت مورد مطالعه قرار بدیم. یعنی در دو حالت عناصر یک ترس قوهای داخلیش مساوی به صفر است، یا میتونیم ما بگوییم که این عناصر عبارت از عناصر چی است؟ زیرو فورس ممبر است. او دو حالت کدام حالت است؟ نظر به شکل میبینین. اگر ما این شکل بالا را حالت اول در نظر بگیریم و این شکل بعدیش حالت دوم در نظر بگیریم، پس ما با استفاده از دو حالت میتونیم تعریف بکنیم که یک عنصر ترس یا قیچی آیا زیرو فورس ممبر است یا خیر. حالت اول میگه زیرو فورس ممبر زمان با وجود میاد یا قوهای داخلی عنصر یک ترس زمان صفر هستند که
قوه خارجی بالای از عمل نکرده باشه. یکی دوم از امی عنصر در حالت زاویه قائمه یا کوچکتر از زاویه قائمه با هم وصل شده باشه. چی مانا؟ یعنی میله با مفصل باشه. مثلا ما اگر مفصل سیده در نظر بگیریم با زاویه قائمه یا کوچکتر از زاویه قائمه، اینه که یا کوچکتر اینه از 90 درجه کوچکتر باشه، اما شرطش همیستن که بالای عنصر چی عمل نکرده باشه؟ قوه‌های خارجی عمل نکرده باشه. مثلا مقدار قوه پی در نقطه چی عمل کرده؟ در نقطه بی عمل کرده. اما اگر قوه در نقطه سی عمل بکنه پس در حالت زیرو فورس ممبر نیست. حالا شما نظر به شکل اگر ببینیم ما در نقطه سی قوه خارجی عمل نکرده و عنصر در مفصل وصل شده که در اینجا زاویه چند درجه رو تشکیل میده؟ زاویه 90 درجه رو تشکیل میده. در این حالت زیرو فورس ممبر عبارت است امو عنصر است که ان شاء الله ما را در شکل چی میکنیم؟ تحلیل میکنیم. حالت دوم کدام حالت هستن؟ حالت دوم با حالت گفته میشه که از سه عنصر در یک مفصل با هم وصل شود. یعنی مثلا اگر ما عنصر مفصل دی را در نظر بگیریم، عضو دی ای، عضو دی سی و عضو دی اف، این سه عنصر در یک مفصل در نقطه دی با هم چی شده؟ وصل شده. زمانی که دو دانه عنصر یعنی دی ای و دی سی در یک خط مستقیم قرار بگیره پس در این حالت قوه خارجی بالایش عمل نکنه، پس در حالت عنصر سیومی که عبارت دی اف است مساوی به صفر هستند. تکرار میکنم، مثلا ما اگر جوینت نقطه دی را در نظر بگیریم، این هم عبارت از عنصر دی ای و هم عبارت از عنصر دی سی است و هم عبارت از عنصر چی است؟ دی اف هستند. این دو دانه عضو در یک مسیر در یک محور قرار بگیره، وقتی که در یک محور قرار میگیره عنصر سیومی که عبارت دی اف هستند در این حالت مساوی به چی است دوستا؟ مساوی به صفر هستند. پس این ما با اساس امی تعریفات یا با اساس امی منطق این مقدار قوه هایی که در یک عنصر ترس مساوی به صفر میشه با استفاده از این منطق چی کرده میتونیم؟ حل کرده میتونیم. ببینید مثلا اگر ما رو به صورت جزئیات یا به صورت بهتر یا خوبتر تحلیل بکنیم، وقتی که ما در حالت دوم مطالعه میکنیم، در حالت دوم مثلا من جوینت نقطه دی را باز میکنم، عضو دی ای، عضو دی سی و یا عبارت چی است؟ عضو دی اف است. اگر ما فرض کنیم که این عبارت از محور چی باشه؟ محور x باشه و یا عبارت از محور y باشه. شما میبینید نظر به شکل یا نظر به جوینت دی را که تحلیل کردیم باز کردیم، دو عضو یا دو عنصر در یک محور چی میکنن؟ قرار میگیره. محور سی مساوی به چی است؟ صفر است. اگر ما در این حالت بگیرم سمیشن اف وای جهت اف وای مثبت به این طرف باشه، درست است؟ یعنی ما نظر به جهتی که انتخاب کردیم پس اف وای جهتشون به این طرف مثبت باشه مساوی به صفر. پس در این حالت اف دی اف مساوی به چی دوستا؟ مساوی میشه به صفر. خب حالا اگر ما بخوایم که یک جوینت دیگر را اگر پیدا بکنیم که کدام عضو در این حالت عضو زیرو فورس ممبر است، مثلا ما جوینت اف تحلیل بکنیم. در جوینت اف وقتی که تحلیل میکنیم یک عضو ما شما داریم عبارت است اف جی، عضو بعدی عبارت است اف ای، یک عضو دیگه هم داریم عبارت است عضو اف سی و عضو دیگه هم داریم عبارت است اف دی. اف دی را ما شما مساوی به چی پیدا کردیم؟ صفر. یعنی دی اف یا اف دی مساوی به صفر پیدا شد. در اینجا طبعا دیگه یک مقدار زاویه وجود داره، یعنی از دیوار اگر ما شما در چی بگیریم؟ تعداد در نظر بگیریم. پس وقتی گیره بخوایم تحلیل بکنیم، یعنی ما شما در اینجا اف ای اف جی در این حالت در یک محور قرار میگیره، یک محور اکس قرار میگیره که ما عبارت از محور اکس انتخاب میکنیم یا عبارت از محور وای انتخاب میکنیم. این تا قوه داره اف دی اف هم پیدا کردیم مساوی به صفر. پس اف سی هم مساوی به چی هست؟ دوستا صفر. چجوری را پیدا کنیم؟ مثلا اگر ما شما بگیم سمیشن اف وای جهت بالا مثبت مساوی به چی میشه؟ صفر میشه. اف دی اف هم مساوی به صفر است که لازم نیست که ما را محاسبه بکنیم چون قیمت کاملا مساوی به چی است؟ صفر. پس خینشه میکنیم صفر. قوه از مساوی به صفر است. ضلع مقابل بر چی؟ ضلع مقابل بر واتر. ضلع مقابل ما چی است؟ ساین است. پس نشون میکنیم میگم ساین تیتا ضرب در واتر چی است؟ اف سی مساوی به صفر. در صورتی که تیتا برخلاف قوه صفر باشه پس در این حالت اف سی هم مساوی به چی دوستا؟ صفر است. درست است؟ یعنی ساین صفر صفر است. پس در این حالت ما
پیدا کردیم که با استفاده از حالت دوم اینا گفتیم که در صورتی که دو عضو در یک محور قرار میگیره، عضو سومی چی است دوستا؟ عضو سومی هم عبارت از زیرو فورس ممبر است. خب به خاطر از اینکه ما بتونیم همین شکل خوبتر و بهتر تحلیل بکنیم و قواهای صفری را در این شکل تحلیل بکنیم، یک مثال که در چپترتان وجود داره و این هم میتونید شما ببینید و این ما کار بکنیم، هم میتونیم که تحلیل بکنیم. خب اگر قبل از این مثال ما بخش حالت اول تحلیل بکنیم، شما ببین دوستا در حالت اول که در این شکل نشان داده شده در نقطه سی، وقتی که ما در نقطه سی را تحلیل میکنیم یعنی کاملا واضح هستن که ما یکی داریم عضو چی؟ اف سی بی، یک عضو دیگه هم عبارت است عضو سی دی. اگر محور وای باشه و این محور x انتخاب کنیم، پس مجموع قواها نظر به هر دو محور، پس FCD و FCB مساوی به چی است؟ صفر است. پس FCB هم مساوی به صفر میشه و FCD هم مساوی به چی است دوستا؟ صفر است. چرا تعریف کردم در حالت اول؟ مفصلی که دو عضو در یک مفصل قرار میگیره با زاویه 90 درجه کوچکتر از 90 درجه قرار میگیره، قوی داخلی بالایش عمل نکنه، پس در حالت دو دانه عنصر هر دوش مساوی به چی است دوستا؟ صفر است. اگر در جوینت A رسم بکنیم محورات، ما یک قوه داریم، قوه F A E و یک قوه دیگه هم داریم عبارت است F A B. زاویه هم در این جدول چی است؟ تیتا است. اگر این محور X باشه و بالا هم محور چی باشه؟ محور Y. در این حالت که اگر ما بخوایم که مقدار قوه های F A E و F A B را پیدا بکنیم، در صورتی که تیتا برخلاف چی باشه؟ برخلاف صفر باشه. چرا ساین صفر چی است؟ صفر هستند. ما در این حالت اگر بخوایم که محور وای در نظر بگیریم، چون این هم دو مرکبه داره، پس میگیم سمیشن قواها نظر به محور وای جهت بالا مثبت مساوی به چی میشه؟ مساوی میشه به صفر. پس نشه کده میتونیم که ساین تیتا ضرب در اف ای بی مساوی به صفر. پس اف ای بی هم مساوی به چی دوستا؟ صفر است. راست است. در این حالت وقتی که اف ای بی صفر بود، پس حال مجموع قواها نظر به محور x طرف راست مثبت مساوی به صفر. پس ما شما داریم اف ای ای، خب قیمتش مثبت است و دیگر هم ما شما قیمتش داریم مثبت است. پس نشون میکنیم که کوساین تیتا ضرب در اف ای بی مساوی به صفر. در این حالت اف ای بی صفر است، پس قوا هم صفر میشه. پس در این حالت اف ای هم مساوی به چیه دوستا؟ صفر است. این ما در مجموع عناصر زیرو فورس منبر بسیار به طور ساده و آسان پیدا کرده میتونه. فقط دو حالت در نظر بگیرین. حالت اول تکرار میکنیم که دو عضو در یک مفصل وصل شده باشه که زاویه 90 درجه کوچکتر از 90 درجه باشه، قوی خارجی بالایش عمل نکرده باشه، دو حالت عناصر چی میشه دوستا؟ صفر میشه. نظر به محاسبات کردیم در اینجا. اما حالت دوم طور هستن که سه عضو در یک مفصل وصل شده باشه، اما شرط نیست که دو عضو در یک محور قرار بگیره، عضو سومی مساوی به چی میشه؟ صفر میشه. که ما در نقطه دی و در نقطه جی این محاسبات خود در نقطه F این محاسبات خود چی کردیم؟ انجام دادیم. پس به خاطر از اینکه بهتر و خوبتر بفهمیم و تحلیل خوبتر انجام بدیم، یک مثال در اینجا خدمت شما چی میشه؟ کار میشه. این مثال طور است که در تخته شکلش خدمت شما ترسیم شده. از پیش شما گفته شده که عناصر صفری یا زیرو فورس منبر در همین شکل محاسبه بکنین. خب به خاطر محاسبه کردن این شکل ما ضرورت نداریم که عکس العمل ها را پیدا بکنیم، مستقیما میریم بالای محاسباتی که داریم انجام میدیم. ما اگر در نقطه دی محورات را رسم بکنیم، این جوینت دی را در نظر بگیریم، پس نظر به جوینت دی ما اینجا دو قوه داریم. یک قوه داریم عبارت از چی است؟ اف دی ای است. یک قوه دیگه هم داریم عبارت از اف دی سی. زاویه هم عبارت از چی میشه؟ تیتا میشه. این ساینه که میگیریم تیتا برخلاف چی باشه دوستا؟ برخلاف صفر باشه که نسبت مساوی به صفر نباشه. خب در این حالت اگر ما بخوایم جوینت دی را تحلیل بکنیم، مجموع قواها نظر به محور چی؟ نظر به محور وای بالا مثبت مساوی میشه و صفر. مرکبه وای چی هست؟ ساین تیتا. پس میگیم ساین تیتا ضرب در چی؟ ضرب در اف دی سی مساوی به صفر میشه.
پس اف دی سی هم مساوی به چیه دوستا؟ صفر است. درست است؟ این دست در این صورت که این خود تیتا چی باشه دوستا؟ برخلاف صفر باشه، یعنی زاویه دی حالت صفر نباشه. چرا ساین صفر بازم تکرار میکنم مساوی به چیه دوستا؟ صفر است. خب به همین ترتیب ما در نقطه دی میبینیم که اف دی سی مساوی به چی است؟ صفر است. پس اف دی سی که صفر بود، پس در حالت اف دی مساوی به چی میشه؟ صفر میشه. چطور محاسبهش میکنیم؟ پس میگه مجموع قواها نظر به محور x طرف راست مثبت مساوی میشه به صفر. پس ما شما داریم اف دی ای مثبت قیمت از یا منفی است، قیمت به طرف بالاست قیمتش منفی است، پس اف دی سی هم مساوی به چی است؟ صفر. پس مساوی به صفر میشه. پس اف دی ای هم مساوی به چی است؟ صفر است. خب در جای جدید پیدا کردیم که مقدار اف دی سی و اف دی ای هم مساوی به صفر است. حالا اگر جایند نقطه ای را تحلیل بکنیم، در نقطه ای وقتی که شما میبینید که ما یک مقدار قوه پی داریم، قوه خارجی است، مقدار ای دی است، ای اف است و چی است؟ ای سی است. به همین ترتیب جایند نقطه ای را تحلیل بکنیم، یک قوه اف ای اف داریم، اف ای دی داریم، اف ای سی و مقدار قوه پی هم در این نقطه چی کرده؟ عمل کرده. پس در این حالت وقتی که ما جوینت ای را تحلیل میکنیم، مجموع قواها نظر به محور x، مجموع قواها نظر به محور y، این در این حالت وقتی که در نظر بگیریم میبینیم که ما نظر به تعریف کردیم که قوه خارجی باید در این نقطه چی نکرده باشه؟ عمل نکرده باشه. اما شما نظر به شکل میبینید قوه خارجی در این نقطه عمل کرده. پس در این حالت اف ای اف، اف ای دی و اف ای سی چی از دوستا؟ قوه داره. پس در این حالت ما را تحلیل کردن نمیتونیم، یعنی نمیتونیم بگیم که در این حالت مقدار قوه اف ای دی چی است؟ صفر است. اما در اینجا چون ما قبلا اف دی را محاسبه کردیم، پس مقدار از این مساوی به چی است؟ صفر است. پس مقدار قوه اف ای اف هم مساوی به چی میشه؟ صفر میشه. پس تنها قوه‌ای که در اینجا وجود داشته باشه عبارت است عنصر اف چی است؟ ای سی است. خب در این حالت اف ای سی را هم محاسبه کردیم. اگر ما بخوایم که یک جوینت دیگر را هم تحلیل بکنیم، مثلا جوینت اچ تحلیل بکنیم، جوینت اچ که شما می نظر به تعریف کردیم که دو عضو در یک محور قرار میگیره، عضو سومی چی میشه؟ صفر میشه. ما اگر این را در نظر بگیریم، اف اچ اف این هم میشه عبارت از اف اچ ا، یا قوه دیگه هم داریم عبارت از اچ بی. پس در این حالت اگر این محور چی باشه؟ محور x و یا محور y باشه. پس نظر به مجموع قوه ها نظر به محور y مساوی به صفر. پس f h b مساوی به چیه دوستا؟ صفر است. خب عضو FHA FHF قوه داره که بعد اون رو با مقدار مقادیرش که معلوم باشه، این مقدار قوه پی فاصله معلوم باشه، ما مقدارش محاسبه کرده میتونیم. حالا پیدا کردن زیر فورس ممبر است. و دیگه جوینت جی را اگه تحلیل بکنیم، در جوینت جی ما یک عکس العمل در این نقطه هم داریم عبارت از جی اکس است. پس وقتی که را تحلیل بکنیم در مقدار فقط اف جی به طرف ای چی میشه؟ صفر میشه. پس در این حالت وقتی که تحلیلش بکنیم، پس ما یک قوه داریم جی اکس، یک عضو داریم عبارت از اف جی اف و یک عضو دیگه هم عبارت از چی است؟ اف جی ای است. پس در این حالت اف جی ای مساوی به چی میشه دوستا؟ صفر میشه. پس نشون میکنیم که اف جی ای مساوی میشه به صفر. پس در این حالت ما تحلیل کردیم که چند عضو در امی تراسی که در شکل داده شده عناصر صفری است، اما به خاطر استابیلیتی چی میکنه؟ کمک ما میکنه که ما در اینجا اف دی سی را پیدا کردیم، اف ای اف پیدا شد، اف ای دی پیدا شد که در اینجا محاسبه شد، اف جی ای هم مساوی به صفر است، اف اچ بی هم مساوی به چیه دوستا؟ صفر است. اما به خاطر استابیلیتی داخلی خود تراسا در محاسبات چی شده میشه؟ در نظر گرفته میشه. پس ما با استفاده از همین روش یعنی میتونیم که به سادگی عناصر صفری خودش کنیم پیدا بکنیم. و چرا این کارا میکنیم؟ این کار به خاطر از این هستن که تحلیل ما ساده‌تر شه و زود بتونیم مقدار قوه داخلی رو در یک تراس محاسبه بکنیم.